به نام خالق هستی هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 16. انسان وقتی انتظارش را ندارد به کسی که توقعش را ندارد میبازد. از کسی که انتظارش را ندارد عمیق‌ترین ضربه را میخورد، چون انسان خودش را از دشمن محافظت میکند اما از نزدیکانش آسیب پذیر است. احمد آقا از ما پرسید چاناکاله را گشته اید؟ دنیز همانطور که دهانش پر از شیرینی بود میان حرفش پرید و گفت نه نگشتیم. گفت خب پس شما را کمی در شهر بگردانم. با ماشین ما را در چاناکاله برای گردش برد. وقتی از جلوی اسب تروا گذشتیم احمد آقا پرسید بچه ها داستان اینجا را می دانید؟ معلوم بود که میخواست دانسته هایش را به ما هم بگوید. دنیز گفت همان فیلمی که براد پیت بازی کرده بود خیلی مرد خوش‌تیپی است. قطعاً موضوعی است که احمد آقا میخواست در موردش صحبت کند. فیلم های هالیوودی نبود. فکر کنم برای همین اولین بار بود که حرف دنیز را نشنیده گرفت. حس می کرد که خیلی نیاز به صحبت داشت. از هر رفتارش معلوم بود که دل پری دارد، طوری که بخواهم بفهمانم مشتاق شنیدن حرفهایش هستم. به صورتش نگاه کردم. اینطور شروع به صحبت کرد. طبق افسانه ها قوم آکتیان مدت زمان زیادی در جنگ تلاش کرده بود تا شهر تروا را تصاحب کند، اما نمی توانست پیروز شود. سپس به ذهن اودویوس این فکر می رسد که با اسبی چوبی وارد شهر شود. پس از آن دستور داد اسبی بزرگ ساخته شود. سربازان در داخل آن پنهان شده و وارد شهر شدند و آنان که جای نگرفته بودند از میدان جنگ دور شده بودند. اودویوس به حاکم شهر تروا گفت که باخت خود را پذیرفته است و برای بزرگداشت جنگ این اسب چوبی را به عنوان هدیه تقدیم می کند. آکتیان هم خوشحال می شوند و این هدیه را می پذیرند. شب دروازه ها را باز می کنند و اسب را با شکوه و جلال وارد قلعه می کنند و جشن پیروزی می گیرند. وقتی همه سرمست شده بودند سربازان از اسب چوبی خارج می شوند و برای عبور بقیه سربازان هم دروازه ها را باز می کنند. بدین صورت سربازان اودیوس به راحتی وارد قلعه می شوند و در لحظه‌ای که آکتیان انتظارش را نداشتند بر آنها پیروز می شوند. اما هنوز حرفهای احمد آقا تمام نشده بود که موضوع را به جنبه عمیق از زندگی ربط داد. گفت انسان هم این گونه بر انسان غلبه می کند. انسان وقتی انتظارش را ندارد به کسی که توقعش را ندارد می بازد. از کسی که انتظارش را ندارد عمیق ترین ضربه را می خورد، چون انسان خودش را از دشمن محافظت می کند اما نسبت به نزدیکانش آسیب پذیر است. برای همین نزدیکترین ها او را زمین می زنند. من هم این را تجربه کردم به همراه دردی بزرگ. زحمت 25 ساله ام در یک روز برباد رفت. این بار من کنجکاو شده بودم. صبر نکردم و پرسیدم که تجربهش چه بوده است. گفت به من خیانت شده است. گول خوردم، آن هم از جانب برادر کوچکم. با هم شرکتی تأسیس کردیم. شبانه روز تلاش می کردیم، فقط کار می کردیم. به مرور زمان خیلی رشد کردیم. به 6 کشور اروپایی صادرات می کردیم. کارخانه هایی راه انداختیم و صدها کارگر داشتیم. یک بار در بازگشتم از اروپا سرمایه شدیدی خوردم. 2 هفته در تب می سوختم. نیمه هوشیار بودم. به خاطر اینکه وقفه‌ای در کارها ایجاد نشود هر سندی که می آمد امضا می کردم. وقتی خوب شدم متوجه شدم در یک سند
تمام سهمم را به برادرم دادم. کل زحمت‌های 25 ساله هم را از من گرفت. نمیدانستم به خاطر بلایی که برادرم سرم آورد بسوزم یا به خاطر زحماتی که 25 سال کشیده بودم. دنیز گفت این چطور ممکن است؟ او برادر شما بود. چطور چنین کاری کرد؟ اصلا متوجه جهتگیری فکری او در مورد خودتان نشدید. می توانستید ثابت کنید که فریب خورده اید و بی اطلاع امضا کرده اید. مملکت قانون دارد. هر کی که نیست. احمد آقا گفت با جزئیات سرتان را درز نیاورم. خب وکیل گرفتم، اما طوری جورچین را چیده بود که نتوانستم کاری بکنم. بعد از آن روز دیگر برادرش را ندیده بود. نتوانسته بود او را ببیند. فقط یک زمین کوچک برایش مانده بود. همین خانه‌ای در شهر ازمیر داشت، اما باز شوق‌گزار بود که می توانست بدون احتیاج به کسی زندگیش را بگذراند، ولی نمی توانست با خیانتی که به او شده بود کنار بیاید. علاوه بر این به خاطر اینکه عزیزترین و مورد اطمینان ترین فرد زندگیش این خیانت را به او کرده بود، در واقع باعث نابودی روحی او شده بود. هر طور فکر می کرد نمی توانست آتش درونش را خاموش کند. نمی توانست اتفاقی را که برایش افتاده است بپذیرد. فقط به او گفتم که به دنبال تسویه حساب و انتقام نباشد. از او خواستم که دنبال حق و ناحق هم نباشد و در این تجربه با سوال پشت سوال پرسیدن غرق نشود. به او یادآوری کردم تا مسئله را طوری که هست بپذیرد و تصمیم بگیرد که از این پس زندگیش را چطور بگذراند. گفت حق با توست. انسان تا وقتی که مدام درباره چرایی اتفاقی بپرسد نمیتواند مسئله را حل کند. باید چگونگی آن را پرسید. اینکه باید چطور جمع جور شد، چطور این مسئله را خاتمه داد و چطور در مسیر رسیدن به آرامش قدم برداشت. گفتم این حرف کاملا درست است. به جای گفتن چرا من، باید پرسید چگونه باید از این تجربه بگذرم و عبور کنم. این بهترین کار ممکن برای رسیدن به راه حل است. کمی در ساحل چاناککاله پیاده روی کردیم. هم صحبتی با ما حس خوبی به احمد آقا داده بود. کمی سبک شده بود. هرچند مختصر از درد خودش صحبت کرده بود، اما اکنون قوی‌تر و از خویش مطمئن‌تر بود. عصر همگی به خانه بازگشتیم. احمد آقا خودش را بلافاصله به آشپزخانه انداخت. معلوم بود که در آشپزی رو دست ندارد. سرعت عمل خیلی خوبی هم داشت. در زمان کوتاهی غذاهای عالی حاضر کرد. به او گفتیم که فردا به قونیه خواهیم رفت. گفت به هیچ وجه نمیگذارم با تریلی بروید. ببین این جوان بیچاره چقدر خسته است. پایهایش هم آسیب دیده. دارد سعی می کند حالش را خوب نشان دهد. با هم برویم ازمیر. من شما را از آنجا می فرستم قونیه. دلم می خواست به قونیه برویم، اما مقاومت در برابر اصرارهای احمد آقا امکان ناپذیر بود. علاوه بر این، همین که دنیز هم با اصرار ازمیر می گفت، جای حرفی برای من نگذاشت. به ناچار قبول کردم. نیتمان قونیه، اما قسمتمان ازمیر شد. کاری نمی شد کرد، چون راه هم هر لحظه از نو ترسیم می شود، مثل تقدیر که لحظه به لحظه از نو نوشته می شود. هر روز 1 دقیقه مجاز به استفاده از موبایل بودیم و من مجبور به استفاده از آن برای تماس با راننده‌ای شدم که قرار بود ما را به قونیه ببرد. ضمن تشکر از او به او اطلاع دادم که نخواهیم آمد. اینکه دنیز از همان 1 دقیقه هم از تلفن استفاده نمی کرد. از چشمم دور نمی ماند. می خواستم از او علتش را بپرسم، اما نمی خواستم مداخله‌ای در تحول درونیش کرده باشم.
خیلی تحت تاثیر قرار گرفتیم وقتی دیدم دنیز برای کمک به احمد آقا به آشپزخانه رفت. دیدن او در حال به هم زدن سوپ و درست کردن سالاد مرا به حیرت واداشته بود. وقتی زندگی پیش از سفر او را در ذهنم مرور می کردم، از اینکه بتواند نیمرو درست کند هم مطمئن نبودم. باز در این مورد هم پیش داوری کرده بودم. دنیز مهارتی در دستانش داشت که به راحتی از عهده کارهای آشپزخانه برام می آمد. علاوه بر آن، شبیه کسانی که اولین بار سراغ پخت و پز می روند هم نبود. احمد آقا وقتی داشت سالاد را روی میز می گذاشت گفت دنیز هم خیلی با سلیقه است. نگاه کن سالاد را چه زیبا درست کرده. به چهارچوب در تکیه دادم. مدتی کار کردن او را تماشا کردم. یک بار هم صدایش کردم اما نشنید. همه تمرکزش به کاری بود که از انجامش میداد. مشخص بود که از کارش لذت میبرد. شاد دیدن او دلم را پر از شور و شوق میکرد. چون همسفر او بودم، نسبت به او احساس مسئولیت میکردم. وقتی ناراحت بود به خاطر اینکه فکر میکردم من هم در آن نقش دارم، اندوهگین میشدم. اما همین که کمی میخندید احساس غرور میکردم. عجیب بود. آن شب شام خیلی خوبی خورده بودیم. چای بعدش را هم که خوردیم حالمان کوک شده بود. احمد آقا گوشی موبایلش مدام در دستش بود و هر از گاهی هم چیزی برای ما می‌خواند. بعد به من گفت نگاه کن، داستان خیلی خوبی پیدا کردم. حتما این را هم در صفحه‌ات به اشتراک بگذار. گفتم حتما. با کنجکاوی به او گوش سپردم. او هم با هیجان شروع به خواندن کرد. روزی از روزها پدری ثروتمند فرزند خود را به روستا برد. نیتش این بود که به پسرش نشان بدهد مردم با نداری چگونه سر می کنند و با وجود شرایط سخت به زندگی ادامه می دهند. پسرش 2 روز در خانواده‌ای فقیر مهمان بود. او تمام وقتش را با آنها سپری کرد. بعد که به خانه برگشت پدرش پرسید بگو ببینم چه ها یاد گرفتی؟ تنگ دستی سخت است. فرزند پدرش را تایید کرد و گفت بله پدر، فقیر واقعا وضعیت دشواری است. وقتی آنجا بودم این را خوب حس کردم. امیدوارم روزی ما هم مثل آنها ثروتمند و شاد شویم. پدر در حیرت پرسید مثل آنها منظورت چیست؟ پسر سرش را تکان داد و در ادامه گفت ما در خانه من 1 سگ داریم اما آنها 4 تا دارند. وسط حیات ما 1 حوض است اما آنها دره‌ای بزرگ و طولانی دارند. دید ما تا 10 باغ آن طرفتر است اما آنها کل کوه را می‌بینند. ما مجبوریم به هر جا با ماشین برویم اما آنها هر جا بخواهند پیاده می‌روند. حتی برای رفتن به مدرسه هایشان نیاز ندارند منتظر سرویس مدرسه باشند. ما برای هر نیازمان به سوپرمارکت می‌رویم اما آنها 1 انبار پر از نیازهایشان دارند و کلی سبزی و میوه پرورش می‌دهند. تازه هر صبح تخم مرغ‌هایشان را از قفسی که در باغچه دارند جمع می‌کنند. شیر را از گوسفندها می‌دوشند. پدر که به حرف‌های پسرش گوش کرد به او حق داد و گفت راست می‌گویی. حقیقتاً آنها ثروتمندتر از ما هستند. احمد آقا در واقع در این داستان خودش را دیده بود. برای همین از خواندنش خیلی لذت برد. چون به یاد می آورد که قبلا چقدر ثروتمند بوده است. احتمالاً زمانهایی هم دلتنگ آن زندگی راحت می شد. اما در این زندگی متواضعانه این روزهایش بیشک ثروت و آرامش دیگری را لمس کرده بود. در آن لحظه گفتم ثروتمندی حقیقتی در اینجا بودن است، نفس کشیدن است، زندگی کردن است. خواندن این سطرهاست، چون روزی مهلت زندگیمان به پایان میرسد. آن زمان ارزش زندگی را خواهیم فهمید.
دنیز گفت خب پس وقت تلف نکنیم. نیم را برداشت و با صبوری در آن دمید. امتحان کرد و امتحان کرد، اما باز نشد. کم مانده بود گریه کند. وقتی به صورتم نگاه کرد گفتم ناراحت نشو، هنوز هم منتظر آمدن مستمر تو به سوی خودش است. نگران نباش، از تو دست نمی کشد اگر تو از آن دست نکشی. نی را گرفتم و شروع به دمیدن در آن کردم. صدایی گرفته، قاطع، حزن‌انگیز اما از خود مطمئن در شب پیچید. یک روز دیگر از عمرمان گذشته بود و ما بیخبر از اینکه چه چیزهایی در انتظارمان است. این نامشخص بودنها رفته رفته به ما احساس امنیت و قدرت میداد. حتی به این فکر نمی کردیم که فردا شب کجا و در چه وضعیتی خواهیم بود. خدا را شکر که قدرتی الهی در عالم وجود دارد که فکر اینها را بکند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.